همسرم کانی زندگی شگفت‌انگیزی داشته‌ایم. در بیشتر سالهای زندگیم مسیری عادی را طی کردیم. من در ساخت و ساز و معادن سنگ کار می‌کردم، کاملا ناآگاه از معجزات روحانی که در اطرافمان رخ می‌داد. ما خانواده‌ای بزرگ کردیم و سعی کردیم زندگی خوبی داشته باشیم، بدون هیچ تصوری از اینکه چگونه فصل‌های پایانی زمانمان روی زمین را خواهیم گذراند. زنجیره شگفت‌انگیز از رویدادها ما را با دنیای روح آشنا کرد و فهمیدیم که ارتباط با آن سوی پرده زندگی نه تنها ممکن است، بلکه به مشغله‌ای از واقعیت تبدیل خواهد شد. با افزایش مهارت‌های ماوراطبیعی و غیبی متوجه شدم که می‌توانم واقعاً کلمات ارواح را بیان کنم. نه تنها می‌توانستم با ارواح صحبت کنم، بلکه می‌توانستم با مقدس‌ترین ارواح، فرشتگان مقرب و حتی موجودات فضایی ارتباط برقرار کنم. ما شروع به نوشتن کتاب‌هایی درباره تجربیات و ارتباطات روحانی‌مان کردیم و حتی پادکست ها و برنامه‌های رادیویی خودمان را آغاز کردیم. به طور کاملا ناآگاه یک شب در حالی که در حال تمرین چنلینگ بودیم، روح عیسی مسیح برایمان ظاهر شد. از آن لحظه زندگیمان تغییر کرد، زیرا تلاش کردیم قدرت‌های شگفت‌انگیز خدا را درک کنیم. واکنش اولیه ما به ظهور عیسی مسیح آمیخته از شگفتی و تردید بود. پیش زمینه من در مهندسی و کسب و کار به من می گفت که چنین چیزی نمی تواند واقعیت داشته باشد. برای اثبات آنچه در حال وقوع بود، عیسی مسیح دعای خاصی برای شفا به من داد و دستور داد تا از آن برای شفای دیگران استفاده کنم. تردیدم زمانی از میان رفت که دیدم این دعا واقعاً بسیاری از مردم را شفا می دهد. او به من موهبتی عطا کرد تا بتوانم کلمات مقدس‌ترین ارواح را بازگو کنم و من آغاز به نوشتن کتاب‌هایی کردم که برای هر کسی که مایل به خواندن سخنان او بود، اثباتی از زندگی پس از مرگ و قدرت‌های الهی فراهم می‌کرد. با دسترسی به افراد بیشتری در کشورهای مختلف، شروع به دریافت درخواست‌هایی از اعضای دین اسلام برای پرسیدن از حضرت محمد کردیم. اطلاعات کمی درباره دین اسلام داشتم، اما درباره خشونت علیه کسانی که احترام لازم را به اسلام، قرآن و به ویژه حضرت محمد نشان نمی‌دهند را خوانده بودم. می‌دانستم که من و همسرم همیشه با تمام ارواح با احترام فراوان رفتار می‌کردیم، اما می‌ترسیدم آنچه ما احترام می‌دانستیم و آنچه مسلمانان متدین از کارمان فکر می‌کردند دو چیز متفاوت باشد. از آنجا که بسیاری از چنلینگ های ما با عیسی مسیح باعث واکنش های ناخوشایند و گاه تندی از سوی برخی از اعضای جامعه مسیحی شده بود، نمیخواستیم ناخواسته موجب رنجش یا خشم افرادی در جامعه مسلمانان نیز بشویم. با ارسال سوالات بیشتر از سوی مردم خاورمیانه و درخواست برای چنلینگ پیامبر، شروع به در نظر گرفتن آن را کردم. یک شب به طور خصوصی با روح پیامبر تماس گرفتیم. او به ما اطلاع داد که منتظر تماس ما بوده و ما رابطه خاصی در زندگی گذشته با هم داشته ایم و من برای بیان کلماتش بازگردانده شدم. انتظار شنیدن این کلمات را از او نداشتم و اظهار داشت که نباید نگران خشونت باشم و احساس میکرد بسیار مهم است که پیامها و کلمات رهبریش را برای دنیای مدرن به اعضای دین اسلام برساند. موافقت کردم که چنلینگ را انجام دهم، کلماتش را به شنوندگان برسانم و کتابی از پیامها و آموزه‌هایش منتشر کنم. پس از اولین ارتباطمان احساس نزدیکی با روحش کردم و متوجه شدم که می‌خواهم بار دیگر با رساندن پیام‌هایش به او خدمت کنم. اکثریت قریب به اتفاق سوالات مطرح شده در این کتاب توسط اعضای مکتب اسلامی از سراسر جهان ارسال شده‌اند. برخی سوالات خودم را برای روشن شدن برخی مسائل و پاسخ به کنجکاوی‌های شخصیم اضافه کردم. می‌دانم که بسیاری از شما ممکن است تردید داشته باشید که ما واقعاً با روح محمد ارتباط برقرار کرده ایم. به شما اطمینان می‌دهم که متقاعد شدم کلماتی که در این کتاب برایتان آورده ایم از پیامبر است. ما روح او را یکی با الله یافته ایم
مهربان، ملاحظه‌کار و شایسته بیشترین احترام. مطمئنم که شما نیز هنگام خواندن و درک کلماتش همین احساس را خواهید داشت. باشد که صلح بر او و بر همه شما که کلماتش را می‌خوانید باشد.